حکومت تاجیکستان به نهادهای انتظامی و قدرتی کشور از جمله دادستانی کل و وزارت امور داخلی دستور داده است که تا آخرین درمی باقی مانده بانک‌ها در دست ساکنان را برگردانند. بنا به این دستور نهادهای قدرتی حق دارند مشتریان به اصطلاح سرکش را به جوابگری کشند. مقامات میگویند تقریبا 4 میلیارد سومانی پول بانک‌ها در دست ساکنان درمانده است. یک مسئول اگرینوستبانک روز 13 دکبر به رادیوی آزادی گفت چند عامل سبب شد که برای برگرداندن پول بانک‌ها از دست مشتریان نهادهای قدرتی جلب شوند. از جمله به قبل او حجم قرضهای مشکل ستان بانک‌ها خیلی افزوده است و حلنامه‌های دادگاهی هم برای برگرداندن قرضها در اکثر حالت سر وقت اجرا نمی‌شوند. این مسئول اگرینوستبانک میگوید ترتیب نوی ستانیدن قرض از ساکنان چنین صورت خواهد گرفت: یکم بانک‌ها پرونده قرض‌های مشکل ستان را به مقامات می‌فرستند و دوم نهادهای انتظامی و قدرتی پرونده را آموخته مشتری را به صحبت دعوت می‌کنند. به این ترتیب در حال حاضر اساساً پرونده قرض‌های حجمشان کلان به نهادهای قدرتی ارسال خواهد شد. اخیراً پارلمان تاجیکستان نیز تصمیم گرفت صلاحیت ملیسه‌ها را افزوده آنها را در اجرای قرار دادگاه‌ها مسئول کند. دستور حکومت تاجیکستان برای رویانیدن پول بانک‌ها از مشتریان آخر ماه اکتبر امسال صادر شده است. در دستور گفته می شود که نهادهای قدرتی با شمول دادستانی کل، کمیته دولتی امنیت ملی، وزارت امور داخلی و آژانس ضد فساد برای برگرداندن قرضها با بانک‌ها همکاری زیست را به راه مانند. عمرجان امام علی سخنگوی وزارت امور داخلی تاجیکستان گفت نهادهای قدرتی در حالت‌های دخالت می‌کنند که اگر مشتری بانک قرض را غیر هدفمندانه استفاده برده از سپردن آن سرکشی کند.